الو؟ چی شده احسان؟ همه چی خوبه؟ راستش خانم نفیس از دنیا رفت. چی؟ چطور فوت شدی؟ سکته قلبی کرده. آقا نفیس همین دیروز از اسلام آباد برگشته بود. خیلی زنشو دوست داشت، خیلی هم غمگینه. میگم یه کاری کن. 4 ساعت دیگه مراسم خاک سپاریه. حاضر باش، میام دنبالت. احسان، اما من نمیتونم باهات بیام. آخه تو چته؟ به هر حال یه زمانی باهاش ارتباط داشتی. راستش احسان، من نباید این حرفو بهت بزنم، اما تو نمیدونی. من عادت دارم حرفم رو راست بگم، حالا چه خوشت بیاد چه خوشت نیاد. انقدری که اون زن داداش خونه بودم و اذیت کردی، دیگه نمیتونم بعد از اون ارتباطی باهاش داشته باشم. تو درست بشو نیستی هنوزم. به فکر حرفای گذشته هستی. باشه، من تنهایی میرم. مامانمو کجا دارن میبرن؟ مامان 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 الو؟ الو بهادر، بله، شما؟ من فریحه هستم. فریحه خانم، خیر باشه. خیر نیست بهادر، جهانارا فوت شد. بهادر متوجهی دارم میگم مادر گیتی فوت شده. چی؟ چطور؟ این چیزها رو نمیدونم، اما اینقدر میدونم که گیتی الان بهت نیاز داره. اگه تو تکیه‌گاهش نباشی چی کار کنی؟ تو خونه این ناپدریش داره این شرایط سخت رو میگذرونه. خب معلومه که داداش اقبالم نمیتونه بره اونجا، اما کسی نمیتونه مانع رفتن تو به اونجا بشه. راستش فریحه خانم، خودتون میدونید گیتی با من. بهادر الان وقتش نیست که حرفای گذشته رو بخوای تکرار کنی. حتی من میگم اونو با خودت از اینجا بردار ببر. اگه تو امروز اونجا نری، به جای تو یکی دیگه اونجا میرسه و تو همه ی عمرت حسرت میخوری که دیر کردی. به هر حال من میگم که این فرصت رو نباید از دست بدی. با جنگ، با دعوا، هر کاری که از دستت برمیاد اونو بردار از اینجا ببر با خودت، وگرنه تا آخر عمرت پشیمون میشی بهادر.
گیتی خانم یه چیزی بخوری. مامان چرا منو تنها گذاشته رفت؟ اینقدر زود. هنوز من تو حسرت بودن کنارشم. الان که خیلی چیزا برا گفتن داشتم رفت. خیلی چیزا برا گفتن داشتم. چرا انقدر زود رفت؟ چرا با من این کارو کرد؟ بیای پاشید بریم توی اتاقتون. نه من نمیخوام برم. آقا الان برمیگرده. پاشو. اینجا بوی خوب مامانم رو حس میکنم. بذارید بشینم لطفا مامان بیا. مردم دارن برای تسلیت میان. پاشو عزیزم. من نمیخوام جایی برم. پاشو. همه دارن میان تسلیت بگن. بلند شو. میخوام کنار باید پیش مامانم مهمونا باشی عزیزم. بیا بریم. بعدا برمیگردم اینجا. الان میرسم. برمیگردم. باشه دخترم. بله، سلام آقا جمیل. بهادر هستم. راستش من واسه یه کار خیلی مهمی مجبور شدم بیام کراچی. با ماشین دفتر اومدم. واسه همین خواستم بهتون اطلاع بدم اگه اقبال خان تماس گرفتن لطف کنید بهشون اینو بگید. بله، من تا عصر برمیگردم. ممنونم. خدا نگهدار. گیتی دخترم، آقا خیلی عصبانیه. هر کاری ممکنه بکنه. چی؟ یه جای دیگه برو. کجا؟ کاش میتونستم شما رو یه جایی ببرم، اما شما کسی رو دارید دیگه. من کجا برم؟ الان موندنتون اینجا درست نیست. چطوری سمیر؟ من خوبم. تو با خبر شدی که خانم نفیس از دنیا رفتن؟ خانم نفیس؟ مامان گیتی؟ چطور ممکنه؟ همین چند روز پیش من باهاش. آقا نفیس میگفت خیلی وقت بود که مریض بود و وقتی بیماریشو فهمیدن که کاری نمیشد کرد. میگفت خیلی تلاش کرده برای درمان ببرتش خارج، اما به خاطر گیتی قبول نمیکرده. داداش سویچ ماشینو بده، من باید برم. سمیر، تو کجا میخوای بری؟ من باید برم پیش گیتی. اونجا رفتنت درست نیست پسر. توی این شرایط اون به من احتیاج داره. الان اون توی شوکه. اگه تو بری اونجا مردم واسه من اصلا مهم نیست مردم چی فکر میکنن. مردم چی فکر میکنن و چی میگن برای من اصلا مهم نیست.
به خاطر حرف مردم من خیلی ضرر کردم. الان کاری رو میکنم که دلم میخواد. شما لطفاً سویچ ماشین رو بهم بده. اگه سویچ رو ندی با تاکسی میرم. لطفاً سویچ رو بده. احسان تو اومدی؟ داری میبینی اومدم دیگه. پس کی با ماشین رفت؟ سمیر رفت. چی؟ سمیر؟ سمیر کجا رفته؟ من از این سوالای احمقانت خسته شدم. خب چرا به من نمیگی سمیر کجا رفته؟ رفته تسلیت بگه و برادرزادت رو ببینه. راضی شدی؟ تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که حمزه تمام میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا حمزه شروع میشه. कोई तो हो मेरा अपना कोई तो सहारा हो गम मेरे ठहर तो जाए कोई किनारा हो. اون هنوزم اینجاست؟ چرا بیرونش نکردی؟ آقا به حرف من چرا بیرونش نکردی؟ خودم بیرونش میکنم. آقا ببین چی میگم. من دیگه تو رو اینجا نبینم، فهمیدی؟ من نمیخوام قیافه نحستو ببینم. از اینجا برو بیرون، برو بیرون. آقا این آخه کجا بره؟ هر جا میخواد بره، اما تو خونه من جایی نداره. این دختر زندگی منو به هم ریخت. تو زندگی منو نابود کردی، زندگی منو تباه کردی. یالا از اینجا برو بیرون دختر. اما آقا درست نیست. این وقتش این دختر جوون رو بیرون از خونه بندازی. چرا نندازم؟ بابای اینم همینجوری جهانارای من انداخته بود بیرون. من دیگه نمیذارم اینجا بمونه. دارم میگم از اینجا گم شو. اما من این وقت شب کجا برم؟ آقا خانوم بزرگ خیلی گیتی خانوم رو دوست داشت. به حرمت دوست داشتن اون اینجوری از خونه بیرون نندازینش. دوست داشتن این یه مانع بین عشق من و جهانارا به وجود آورده بود. من اینو نمیذارم توی این خونه بمونه. از اینجا برو دختر جون، برو. نمیتونم تحملت کنم. اما داری چی گم شو بیرون، گم شو، برو. دیگه اون قیافه نحستو نبینم. گیتی تو بهادر، چطور جرأت کردی زن منو بندازی بیرون؟ بیا بیرون، درو باز کن. بهادر هیچی بهش نگو. مامان من این آدم رو دوست داشت. الان خیلی ناراحته. هیچی بهش نگو. بریم گیتی، بریم. گیتی دخترم.
اینم وسایله. اینقدر گریه نکن. خاله روحش ناراحت میشه. اون میخواد تو رو شاد ببینه. من آدم ناسیم. اول از خونه بابام بیرون انداخته شدم، بعدش هم از خونه مامونم. از فکر خوشحال کردن من مامونم از این دنیا رفت. دیگه همه عمر فقط باید گریه کنم. گیتی یه خونه هست که هنوزم درش به روت بازه، اما تو نمیخوای اونجا بمونی. ببین، با گریه کردن خودتو خسته نکن. برای چند دقیقه چشماتو ببند و آروم شو. بله. بهادر تو کجایی؟ من خیلی وقتی دارم بهت زنگ میزنم، چرا جواب نمیدی؟ رفتی دنبال گیتی یا نه؟ بله انجام شد. میرم سمت خونه. یعنی گیتی با توه؟ بله بهتون گفتم کار انجام شد و دارم برمیگردم خونه. بعداً تماس میگیرم. پسرمون از اینجا رفت. رفت؟ کجا رفت؟ با شوهرش بهادر رفت. جایی که سمیر رفته دیگه هیچی از اونجا گیرش نمیاد. منظور چیه؟ اون رفته بود خونه ی آقا نفیس. چی؟ آره، اما گیتی رو اونجا نمیتونه پیدا کنه. گیتی با بهادر رفت. تو چطور فهمیدی؟ من بهتون گفته بودم که همه نگرانیاتون رو به من بسپارید. من بالاخره یه راه پیدا میکنم. الانم راه حلش پیدا شد. گیتی با شوهرش رفته خونش. دیگه به اینجا بر نمیگرده و این مسئله به نفع ما نیست. آره، اینجا یه خوشحالی داره. خدا رو شکر سر خونه زندگیش برگشته. صلاح هممون به همینه. دیگه شما هرچه زودتر جشن عروسی سمیر و رومینا رو بگیرید. یه وقت نشه که سمیر باز یه آشوب دیگه بپا کنه. آره. گیتی رسیدیم، پیاده شو. من چطوری میتونم بیام اینجا؟ با این فکر از اینجا رفته بودم که دیگه به این خونه بر نمیگردم. اینجا هنوزم خونه توه، ولی تو هیچ وقت اینجا رو خونه خودت ندونستی. تو هنوزم اینجا همون نزدیکی، محبت
و احترام گذشته رو به دست میاری. هیچی تغییر نکرده. همه چی تغییر کرده بهادر. محبت و احترام توی تقدیر من نیست. من لیاقت این چیزا رو ندارم. لیاقتش رو ندارم. رافع. بله مامان. داداشت هنوز بر نگشته؟ نه مامان، هنوز که بر نگشته. یعنی چی؟ چرا این پسر انقدر دیر کرده؟ حتما کار داره مامان، الان برمیگرده. شما چرا نگران میشین؟ اگه کار داره خب حداقل یه زنگ بزنه خبر بده. میدونه که مادر و خواهرش تو خونه تنها نشستن. خب اینو ولش کن، برو یه زنگ بزن ببین کجاست. باشه مامان، الان زنگ میزنم. اینو ولش کن، بذار واسه بعد. مامان فکر کنم داداش اومد. آره برو درو باز کن. مامان زن داداشم اومده. سلام. اگر دیر میای حداقل یه خبر بده. ببخشید مادر، به کل فراموش کردم. تو چطوری میتونی فراموش کنی که توی این خونه مادر و 2 خواهرت تنها نشستن؟ مامان شما چقدر ساده این. نمیدونین ایشون وقتی چشمش به گیتی خانم میفته همه چی رو فراموش میکنه؟ اما باید بفهمه که پدر خدا بیامرزش که تا حالا نگهبان این خونه بود دیگه الان زنده نیست. اما قنبر کجاست؟ چه اتفاقی افتاده؟ زن داداش، بابا فوت کرده. بهادر چرا به من نگفتی؟ گیتی خانم لازم نیست واسه ما نقش بازی کنی. همه ی خانوادت در این مورد میدونستن. چطور ممکنه تو خبر نداشته باشی؟ فقط بابا بود که همیشه حواسش به تو بود، یادته؟ باور کن که من اصلا نمیدونستم. حتما میومدم اگه میدونستم. خودتو به نفهمی نزن دختر. حتما از اونجایی که رفته بودی با لگد پرتت کردن بیرون. واسه همین دوباره برگشتی اینجا. مگه تو نمیخواستی طلاق بگیری؟ رانا کافیه. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو همینجوری بکشن خیلی سخته مادر جون. تو یه زن بیوه هستی، باید اینجوری لباس بپوشی. بهتر از بیوه زندگی کردن زن بهتر خودکشی کنه. شما هم شنیدید که رنا چطور با گیتی حرف زد؟ شنیدم. حرفای اونم شنیدم. حرفای تو رم میشنوم. حرفاش تلخه اما شاید درست بگه.
مادر چتون شده؟ چرا حرفایی میزنید که بعداً پشیمون بشید؟ شما میدونید؟ مامان گیتی از دنیا رفت. الان اون به محبت و توجه ما نیاز داره. این طعنه زدن ها مناسب نیست مادر. کی؟ همونی که اومده بود اینجا؟ بله. سرطان داشته. انا الیه و انا الیه راجعون. از اینجا برو. سمیر تو حالت خوبه مگه نه؟ لطفاً از اینجا برید. من با شما هیچ حرفی ندارم. تو هنوزم منو مقصر میدونی؟ در حالی که همه واقعیت جلوی چشات هستش. شما چرا اومدین اینجا؟ از اینجا برید. فقط اومدم اینو بهت بگم که اگه هنوزم نفهمیدی سمیر، پس آدم احمق‌تر از تو توی این دنیا وجود نداره دیگه. سمیر گیتی با بهادر رفت مگه نه؟ پسرون بهت دروغ میگفت. دروغ. من 100% مطمئنم که اون با بهادر دعوا کرده بود و اومده بود اینجا، وگرنه کسی میتونه عشقشو ول کنه و بره؟ تو بگو. گیتی با بهادر رفت؟ شما اینو از کجا میدونید؟ بهادر تلفنی به من همه چی رو گفت وقتی کراچی دنبال گیتی اومدی بود. من ازش پرسیدم که گیتی با رضایت خودش باهاش میره و اینم بهش گفتم که اگه میخواد بیاد خونه من، به هر حال من عمشم دیگه. اما اون گفت گیتی بهش زنگ زده و گفته بره دنبالش. اینو بهادر به شما گفت؟ آره معلومه دیگه. اگه بخوای میتونم زنگ بزنم با بهادر حرف بزنی. تو به حرف من اعتماد نداری اما به گوشات اعتماد داری مگه نه؟ من میرم گوشیمو بیارم. نه اصلا بهش نیازی نیست. شما نگران من بودید، به خاطرش ازتون ممنونم. الان لطفاً از اینجا برید. من میخوام چند ساعتی تنها باشم. فعلا برید لطفاً. टूट कर प्यार करे दिल जो बिखर जाता है, टूट कर प्यार करे दिल जो बिखर जाता है, इश्क तो सामने आँखों के मुकर जाता है, अपनी धड़कन को मेरे दिल से जोड़ने वाले, जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले। چطوری دخترم؟ خوبم. حتما دلتنگ مامانتی. معلومه.
زندگی بعد از سالها منو برد پیش مامانم. وقتی عشقشو به دست آوردم گفتم همه چی درست میشه، اما سرنوشت ظلم بزرگی بهم کرد. مادرمو از من جدا کرد، یه جوری جدا کرد که نمیتونم دوباره ببینمش. من میتونم غمتو درک کنم دخترم. واسه همین اومدم پیشت تا از رفتار خودم معذرت خواهی کنم. ما اصلا انتظارشو نداشتیم، اصلا فکرشو نمی کردیم که تو دوباره بعد از فرستادن برگه های طلاق بخوای برگردی اینجا. اون برگه های طلاق و مامانم فرستاده بود، کار من نبود. فکر میکرد اگه از این ازدواج آزاد بشم حتما خوشحال میشم. منم مانعش شدم، اما اون روی برگه ها رو به جای من امضا کرد و براتون فرستاد. حتما فکر کرده این به صلاحت دخترم. مادرها هیچ وقت بد بچه هاشونو نمیخوان. شما چرا معذرت میخواین؟ در واقع من باید معذرت بخوام، اما قنبر فوت کرد و من اینجا نبودم. من حتی به بهادرم زنگ زده بودم، اما اون به من چیزی نگفت. ما فکر میکردیم که شاید تو عمدن نیومدی اینجا. نه خاله، اصلا اینطور نیست.